یه به هم ریختگی هوشمند، یه فرم دایره‌ای، فیلتر پولار کوردینیت تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورای نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با 2 تا از فیلترهای زیر مجموعه دیستورت که در عکس‌ها به هم ریختگی ایجاد میکنن آشنا بشیم. یکی از این فیلترها فیلتر زیگزاگ هستش که از اسمش هم مشخصه، برای ما یک فرم زیگزاگ ایجاد میکنه، و فیلتر دیگه پولار کوردینیت هستش که فرم دایره‌ای توی عکس‌ها برای ما ایجاد میکنه. بریم با هم شروع کنیم. برای شروع من یه عکس داخل فتوشاپ باز کردم. اول از همه میخوایم دور این عکس رو به اندازه دلخواهمون ببریم. پس میایم و ابزار کراپ رو استفاده میکنیم. روی ابزار کراپ کلیک میکنم و اطراف این عکس رو جابجا میکنم تا اون محدوده دلخواه رو به من بده. و بعد دکمه اینتر رو میزنیم. حالا میخوایم سوژه‌مون رو از بک‌گراند جدا بکنیم. همونطور که همیشه این کار رو انجام میدیم، از ابزار Object Selection استفاده میکنیم. در حالتی که قسمت لسو فعال هستش، میایم و دور آبجکتمون رو یه خط ترسیم میکنیم. برای اینکه یک انتخاب دقیق تر و بهتر داشته باشیم، میایم و روی Select and Mask کلیک میکنیم تا قسمت موها رو بهتر انتخاب بکنیم. میذارمش رو حالت اوورلی، دکمه ریفاین هیر رو کلیک میکنم و تنظیمات سمت راست رو همونطور که توی ویدیوی قبلی هم بهتون آموزش دادم تغییر میدم. و با گزینه ریفاین هیر قسمت موها رو یه مقدار کلیک میکنم. و بعد خروجیمون رو میذاریم روی حالت نیو لیر وید لیر ماسک و اوکی میکنیم. خب تا اینجای کار میبینید که ما سوژه رو به صورت جداگونه داریمش. حالا میخوایم بیایم و یک فرم فانتزی دایره‌ای شکل دور این آبجکتمون ایجاد بکنیم که نشون دهنده حرکت و سرعت باشه. برای این کار اول میام و دستور رکتانگولار مارکیو تول رو فعال میکنم و از یک قسمتی از این آبجکتمون که رنگ‌های مختلف کنار هم قرار گرفتن، یک قسمتی رو ترسیم میکنم. این قسمت رو به صورت باریک که در حد چند تا پیکسل باشه انتخابش میکنم. بعد از اینکه انتخاب کردیم، در حالتی که لایه اصلیمون انتخاب هستش، کلید کنترل J رو میزنیم تا این پیکسل ها رو به صورت تکی داشته باشیم. حالا میایم و دکمه کنترل T رو میزنیم تا این قسمت برای ما فعال شه و بتونیم تغییر اندازه داخلش ایجاد بکنیم و از دو طرف درگ میکنیم و کلید اینتر رو میزنیم. همونطور که میبینید ما یک نوار رنگی داریم که رنگ‌های داخل این نوار از خود سوژه‌مون انتخاب شده. برای که ما اومدیم به وسیله انتخاب اون پیکسل ها رو جدا کردیم. حالا میخوایم این فرم مستطیل شکلمون رو تبدیلش کنیم به دایره. برای اینکه این کار رو بکنیم، اول از همه این لایه رو راست کلیک میکنیم و گزینه Convert to Smart Object رو میزنیم تا بتونیم بعداً به فیلترهایی که بهش اعمال میکنیم دسترسی داشته باشیم. وارد منوی فیلتر میشم و دسته‌بندی دیستورت که داخل اشکال به هم ریختگی‌های رو ایجاد میکنه. توی ویدیویی که موکاپ لباس رو انجام دادیم و یک طرح برای لباسمون ایجاد کردیم، از فیلتر دیسپلیس استفاده کردیم. اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما پیشنهاد میکنم که تماشا بکنید. الان میخوایم بیایم و از سومین گزینه که پولار کوردینیت هستش استفاده بکنیم. روش کلیک میکنم. توی قسمت پریویو ما یه دکمه مثبت و منفی داریم که میتونیم زوم این و زوم آوت بکنیم و نتیجه کارمون رو مشاهده کنیم. دو تا حالت داره. یک حالت رکتانگولر تو پولار، در واقع مستطیلی رو به دایره‌ای تبدیل میکنه، و حالت دوم برعکس هستش، دایره رو میاد به مستطیل تبدیل میکنه که اینجا برای ما این فرم مناسب نیست و میذاریمش رو حالت اول و بعد دکمه اوکی رو کلیک میکنیم. همونطور که میبینید پیکسل های مستطیل شکل ما رو تبدیل کرد به یک فرم دایره‌ای شکل. و برای اینکه ما لایه‌مون رو کانورت کرده بودیم به اسمارت آبجکت، این فیلتر رو زیر مجموعه این لایه برای ما قرار داده. ابزار موو رو فعال می‌کنیم و این فرم دایره‌ای شکلمون رو جابجا می‌کنیم تا در جای مناسب قرار بگیره. الان می‌خوایم یک قسمت‌های از این دایره روی فردمون قرار بگیره و یک قسمت‌های زیرش. برای این کار میایم و یک ماسک لایه بهش اعمال می‌کنیم.
از قسمت پایین پنل لیر روی گزینه لیر ماسک کلیک میکنم. یک ماسک سفید رنگ بهش اعمال میشه. الان برای اینکه قسمت‌هایی از این لایه‌مون رو حذف بکنیم با استفاده از براش و رنگ مشکی میایم و اون قسمت‌های دلخواهمون رو ترسیم میکنیم. الان من میخوام قسمت‌هایی که پشت قرار گرفتن رو حذف بکنم. پس با براش روش ترسیم میکنم. و قسمتی از دایره رو میخوایم روی فرد قرار بگیره. برای این کار باید آدم رو حذف بکنیم. چون که ما لایه سوژه‌مون رو قبلا به صورت ماسک شده انتخابش کردیم، الان ماسک داره و ما فقط کافیه که ماسکش رو انتخاب بکنیم و مجدد با استفاده از براش مشکی بیایم قسمتی که میخوایم حذف بشه رو بکشیم. اگر من یک بار دکمه آلت رو بگیرم و روی ماسک لایم کلیک بکنم، میبینید که قسمت سفید رنگ فقط سوژه ما هستش. مجدد آلت رو میگیرم و برمیگردم. این بار میخوام بیام و پای این فرد را حذف بکنم. پس با براش مشکی رنگ روی قسمت پا ترسیم میکنم. حالا اگر دوباره آلت رو نگه دارم و روی ماسک لایه کلیک بکنم، میبینید که قسمت پا مشکی شده. پس یعنی از داخل لایه ما حذف شده. دوباره آلت رو میگیرم و روی لایه کلیک میکنم. تا اینجای کار ما اون فرم حرکت رو اومدیم شبیه سازی کردیم توی این تصویرمون. حالا میخوایم بیایم و یک فیلتر دیگه هم بهش اعمال بکنیم. لایه دایرمون رو انتخاب میکنیم، وارد منوی فیلتر میشیم و از همون دسته‌بندی دیستورت این بار گزینه زیگزاگ رو کلیک میکنیم. مشابه قبل ما یک قسمت پریویو داریم که با زدن دکمه منفی میتونیم کل کارمون رو ببینیم. دو تا گزینه داره. امانت یا مقدار میاد و میزان یا شدت اون موجی که داره بر ما ایجاد میکنه رو کم و زیاد میکنه و همونطور که میبینید زمانی که من این دستگیره رو به سمت چپ و راست میبرم، توی قسمت نموداری که سمت راست پایین داره به ما نشون میده که میزان چرخش یا حجم زیاد شدن این موج‌ها به چه صورت هستش. زمانی که ما عدد رو مثبت قرار میدیم برای ما بیرون زدگی ایجاد میکنه و زمانی که این عدد رو منفی قرارش میدیم فرو رفتگی برای ما به وجود میاره. گزینه دوم تعداد دندونه ها هست. یعنی اگر من بیام و این دستگیره رو زیاد بکنم، میبینید که توی قسمت نمودار ما داره این دندونه ها زیاد میشه و هرچی من این رو کمتر بکنم این فرم موج و تعداد دندونه ها کمتر میشه. توی قسمت استایل یا حالت ما 3 تا حالت داریم که برای ما فرم زیگزاگ ایجاد میکنه. اولین حالت که ما الان روش بودیم میاد و حول مرکز این فرم رو برای ما ایجاد میکنه. حالت دوم out of center، یعنی میاد حالت انفجار خارج از مرکز برای ما این پاشیدگی رو به وجود میاره. و گزینه آخر برای ما فرمی شبیه به موج آب به وجود میاره. یعنی در واقع شبیه به زمانی هستش که یک جسمی داخل آب میفته و اون موج‌های دایره‌ای شکل برای ما به وجود میاد. اگر من دستگیره رو میزانش رو کم و زیاد بکنم، شما این فرم رو میتونید ببینید که به چه صورت هستش. برای این پروژه من روی حالت اول around center هستش قرارش میدم و میزانش رو تنظیم میکنم و دکمه اوکی رو میزنم. همونطور که میبینید ما با استفاده از 2 تا فیلتر و ماسک لایه تونستیم یک فرم فانتزی رو برای این شکلمون ایجاد بکنیم. امیدوارم که این دستورات براتون مفید باشه و بتونید ازش استفاده بکنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید و با ما توی قسمت کامنت ها در ارتباط باشید و اگر سوالی داشتید حتما از من بپرسید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.